برای بافتن رنج 113 ببینید باز هم میام اینجا از این بخش به سمت راست حرکت میکنم، یک پایه رو رها میکنم، پایه دوم نخم رو متصل میکنم و یک پایه حبابی میبافم. این مرحله اول، دوم، سوم. ببینید باز هم میام اینجا فاصله بین دو تا پایه حبابیام رو با یک پایه حبابی پر میکنم. خب من باید مجدد ببافمش و میام باز هم همین کار رو تکرار میکنم تا برسم به گوشه کار. مثل دو تا رنج قبلی توی این قسمت من باید 35 تا پایه حبابی ببافم. خب من رسیدم به گوشه کار و باید که دوباره پایه برجسته ببافم، اونم پایه دوبل برجسته از پشت. و خاطرتون باشه که مثل قبلی توی این فضا هیچ بافتی انجام نمیشه. خب من میام پایه اول رو میبافم، پایه دوم، سوم، و چهارمی، پنجمی و این هم پایه دوبل ششم. اینها رو برجسته بافتم، برجسته از پشت. حالا رسیدم به گوشه کار. این بار میام مجددا مثل رجای قبل 3 تا دوبل میبافم. دو تا دونه زنجیره میزنم و مجددا 3 تا دوبل. خب باید دو سمت کار من قرینه باشه دیگه دوستان. پس اینجا باز هم پایه دوبل برجسته میبافم. این اولی، دومی، سومی، چهار، پنج و این هم 6. ببینید باز هم اینجا هیچ بافتی انجام نمیشه. من میام از این فضا شروع میکنم به بافتن پایه های حبابی و این کار رو تکرار میکنم تا برسم به این قسمت کار و میام بقیه رنج رو توضیح میدم. خب دوستان من بعد از اینکه بافت گوشه رو انجام دادم شروع کردم به بافتن پایه های حبابی یا همون پایه های پفکی و 34 تا پایه روی این بخش کار بافتم تا رسیدم به این قسمت. حالا باید پایه 35 رو ببافم. ببینید پایه 35 رو روی بخش صورتی رنگ میبافم. میام این فضا رو رها میکنم، روی فضای بعدیش پایم رو میبافم. اما قبل از اینکه بافت این بخش رو توضیح بدم باید اینجا یه مارکر بذارم تا تعداد پایه های دقیقم رو به دست بیارم. ببینید من توی هر قسمت پایه های حبابی رو میام از یک در از بخش جلوتر شروع میکنم. ببینید اینجا رو رها میکنم، اینجا رو میبافم. پس اینجایی که قرار هستش پایه حبابی ببافم رو با مارکر علامت گذاشتم. حالا میام تعداد پایه های این وسط رو میشمارم. اینجا یه پایه حبابی دارم، ببینید اینجا هم که مارکر یه پایه حبابی دیگه. اینجا تعداد پایه هم باید بشه 31 پایه. و این که ممکنه توی بعضی از بافت‌ها یا توی بعضی از اضلاع این 31 پایه یه مقدار تغییر کرده باشه. حالا ما یه جایی دچار اشتباه شده باشیم، اشکالی نداره، توی ادامه ویدیو توضیح میدم که چیکار کنیم. اما حالا من باید روی هر کدوم از پایه هایی که اینجا دارم یک پایه متوسط برجسته از رو بزنم که قبلا با هم تمرین کردیم، باز هم توضیح میدم. اما
اینجا طراح یه پیشنهادی داده و اون این هستش که اگر دیدیم ما بافتمون چین میخوره بیایم تعداد پایه هامون رو کم بکنیم. ببینید یک مقدار بافت ما اینجا حالت چین خورده داره دیگه. اگر این چین رو نداشت اشکالی نداره، ما روی 31 پایه همون رو میبافتیم. اما چون حالت چین خوردگی داره من میام 2 تا پایه از اول کارم کم میکنم، 2 تا پایه از آخر کارم کم میکنم. ببینید من نمیام دیگه این پایه رو ببافم، این رو رها میکنم، این رو هم رها میکنم، از پایه سوم شروع میکنم به بافتن. گفتم پایه متوسط قراره ببافم و پایه متوسط برجسته از جلو. پس نخ میگیرم روی قلابم، ببینید از زیر پایه‌ای که قراره بافتش رد میکنم و به صورت یک پایه متوسط میبافم. این یک. بعدی رو میبافم 2، بعدی 3. به همین ترتیب من بافتم رو ادامه میدم تا برسم به این قسمت. خب من اینجا 27 تا پایه بافتم، رسیدم به این قسمت. ببینید اینجا هم که مارکر گذاشتم گفتم میخوام پایه حبابی ببافم دیگه. 2 تا پایه مونده تا مارکر که اینجا رو نمیبافم و میام اینجا پایه حبابی رو میبافم. پس 2 تا پایه از اینجا کم کردم، 2 تا پایه از اینجا کم کردم. برای چی؟ توضیحش رو دادم. برای اینکه این بافت چین خورده من درست بشه. اگر که بافت شما حالت چین خورده نداشت و دیدید که اینجا اگر که پایه کم بکنید کیس میفته، اشکالی نداره دوستان، تمام پایه های این بخش رو میتونید ببافید. فقط تنها نکته‌ای که وجود داره این هستش که توی این فضا باید تعداد پایه های شما فرد باشه. توی رچ های بعدی لازمه که اینجا تعداد پایه هاتون فرد باشه. پس ببینید اگر که خواستید 31 پایه رو میبافید، اگر که خواستید از هر سمت کار یک دونه پایه کم میکنید 29 تا این وسط میبافید، یا مثل من از هر سمت 2 تا کم میکنید 27 تا پایه میبافید. حالا یک سوالم پیش میاد، یک موقعی ممکنه تعداد پایه های من اینجا زوج باشه اصلا. حالا من یک جای بافت اشتباه کرده باشم، تعداد پایه هم از اول 31 نباشه، مثلا 32 تا باشه. چیکار میکنیم که توی ادامه ویدیو توضیحش رو میدم. فقط این نکته رو بگم که ببینید اینجا که بافت من رسید، من اینها رو رها میکنم، میام اینجا شروع میکنم به بافتن پایه حبابی و بعد میام این بخش شروع میکنم به بافتن بقیه پایه ها. بقیهش هم که دیگه توضیح خاصی نداره، تکرار قسمتی هستش که من گفتم، منتها این نکته رو که گفتم توی ادامه ویدیو ببینید. ببینید دوستان، توی یکی از اضلاع همین بافتی که من دارم انجام میدم، توی این بخش تعداد پایه هایی که این وسط برای من باقی مونده بود زوج بود. حالا نمیدونم حواسم کجا بوده یا کجای بافت رو اشتباه کردم. اینجا من 32 تا پایه داشتم. حالا چجوری میام اینها رو تبدیل میکنم به پایه های فرد؟ ببینید اومدم بعد از پایه حبابی که اینجا داشتم 2 تا پایه رو نبافتم، 1 و 2، و اومدم اینجا قبل از پایه حبابی که اینجا دارم، ببینید 3 تا پایه رو نبافتم، 1 2 3، و تعداد پایه های این وسط رو به تعداد فرد رسوندم. باز هم این قسمت پایه های من عدد فرد شد در اصل. پس به این طریق هم میتونیم اشتباه های بافتمون رو جبران بکنیم. و خب رج 113 هم نیازی به قطع و وصل نخ نداره، دوربافی هستش که این رج رو تا انتها میبافیم.